اگه نوار ویدیویی ببینی و یه تماس ناشناس دریافت کنی که بهت بگه 7 روز دیگه میمیری، چی کار میکنی؟ سلام علیکم، امیدوارم حال شما خوب باشه، سلامت باشید و نوکرم. امروز ما اومدیم با یه ویدیوی خوشگل و جذابی دیگر از سری پلیلیست انتاگونیست ها. ما کلن تو این چند وقت اخیر کلن اومدیم توی بخش انتاگونیست های خانوم و داریم میریم به سمت فمینیست شدن. حالا این شخصیت هم که امروز میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم یک شخصیت بسیار ترسناک و عجیب و غریب از سری فیلم های حلقه هستش که احتمالا میشناسید. بسیار خانم ترسناک و عجیب و غریب با اون موهای بلند و خاص خودش که همه رو جذب خودش میکنه و در عین حال هم میخواد سر به تنشون نباشه. این شخص کسی نیست جز سامارا مورگان. سامارا مورگان یکی از شخصیت‌های ترسناک و مرموز سینمای وحشت است که در فیلم The Ring 2002 یا 2002 به کارگردانی گور وربینسکی حضور دارد. این فیلم بازسازی یک فیلم ژاپنی با نام The Ring 1998 است که توسط هیدو ناکاتا کارگردانی شده است. سامارا مورگان دختر جوانی با قدرت‌های فراتبیعی است که در یک خانواده عجیب به دنیا آمده است. مادر او آنا مورگان یک بیماری روانی داشت و نمیتوانست با توانایی‌های دخترش کنار بیاید. سامارا میتوانست تصاویر ذهنی خود را بر روی نوارهای ویدیویی منتقل کند که این قدرت به نوعی او را نفرین کرده بود. سامارا مورگان در یک مزرعه در نزدیکی یک جزیره دورافتاده به دنیا آمد. مادر او آنا مورگان پس از چندین سال نازایی سامارا را به دنیا آورد. از همان ابتدا سامارا با مشکلات فراوانی روبرو شد. او قادر بود تصاویر ترسناک را در ذهن دیگران ایجاد کند که باعث شد والدینش دچار استرس و اضطراب شدید شوند. این قدرت عجیب و غریب سامارا باعث شد تا والدین او نتوانند با او کنار بیایند و او را به یک چاه تاریک بیاندازند. پس از مرگ روح سامارا به دنبال انتقام از کسانی است که نوار ویدیویی او را تماشا می‌کنند. این نوار ویدیویی شامل تصاویر ترسناک و گنگی است که کسانی که آن را تماشا می‌کنند دچار نفرین شده و پس از 7 روز می‌میرند. این مرگ‌ها به طرزی وحشتناک و غیر طبیعی رخ می‌دهند. در فیلم The Ring سامارا در یک چاه مخوف زندانی می‌شود و پس از مرگش روح همچنان به دنبال انتقام از کسانی است که نوار ویدیویی نفرین شده او را تماشا می‌کنند. کسانی که این نوار را مشاهده می‌کنند بعد از 7 روز به طور مرموزی کشته می‌شوند. راشل کلر، خبرنگاری که برای نجات خود و پسرش تلاش می‌کند، درگیر کشف رازهای پشت این نوار و سامارا می‌شود. سامارا توانایی منتقل کردن تصاویر ذهنی خود را دارد و از این قدرت برای ایجاد نوار ویدیویی نفرین شده استفاده می‌کند. سامارا معمولاً در لباس سفید و موهای بلند و مشکی که روی صورتش افتاده دیده می‌شود. این ظاهر نمادی از وحشت و انتقام اوست. سامارا به دلیل رفتارهای نامناسب خانواده و جامعه اطرافش زندگی غم‌انگیزی داشته و به همین دلیل به دنبال انتقام از کسانی است که او را نادیده گرفتند. او به نمادی از فیلم‌های ترسناک و نوارهای ویدیویی نفرین شده تبدیل شده است و در دهه 2000 میلادی یکی از شخصیت‌های محبوب و ترسناک سینما بود. سامارا مورگان در فیلم‌ها و سریال‌های مختلفی حضور دارد. برخی از آنها عبارتند از The Ring 2002. این فیلم اولین حضور سامارا مورگان در سینما است. The Ring 2 2005 سازندگان این فیلم داستان فیلم اول را ادامه دادند و سامارا مورگان دوباره به عنوان شخصیت مرکزی ظاهر می شود. The Ring 3 این فیلم ادامه داستان فیلم اول است و سامارا مورگان دوباره به عنوان شخصیت مرکزی ظاهر می شوند. ویژگی های ظاهری سامارا مورگان.
موهای سامارا بلند و به هم ریخته است و به طوری روی صورتش افتاده که چهرهش تقریباً پنهان می شود. سامارا مورگان معمولاً یک لباس سفید ساده و کثیف به تن دارند که این ظاهر به عنوان نمادی از بیگناهی و خشم پنهان او استفاده می شود. چهره سامارا به شدت رنگ پریده و گریم شده است که به او ظاهر ترسناکی می بخشند. چشمان او اغلب بیروح و زل زده به بیننده ها می نگرد. تحلیل روانشناختی. سامارا به عنوان یک شخصیت بسیار پیچیده و چند بعدی در دنیای سینما معرفی شده است. زندگی او پر از تراما، نادیده گرفته شدن و سوء استفاده های فراوان بوده است. این ترکیب از تجارب بد باعث شده تا او به یک روح انتقامجو تبدیل شود که به دنبال انتقام از کسانی است که او را نادیده گرفتند. خب اگه بخوایم یه جنبندی کلی و ریزی راجع به خانم سامارا مورگان داشته باشیم یا سامارا مورگان، من طی ویدیو ممکنه بعضی ما گفته باشم سامارا مورگان، بعضی ما ممکنه گفته باشم سامارا مورگان، سر اینکه بچه‌ها حالا مورگان در اصل درسته ولی من سعی کردم که بیشتر مورگان بگم. اگر از دستم در رفته ما گفتم مورگان سر اینکه حالا عادت دارم اینجوری میشه، لازم بود بهتون بگم. بهت میگم که بیشتر بخون، بیشتر بدون. تو همونی هستی که چند سال پیش فکر میکردی خیلی میدونی، الان میدونی که اون موقع هیچی نمیدونستی. پس بیشتر بخون تا بیشتر بدونی، تا بیشتر بدونی که هیچی نمیدونی، نه اینکه فکر کنی و ببالی به خودت که خیلی میدونی. انقدر بخون، انقدر بدون تا بفهمی که هیچی نمیدونی. و اگه بخوایم یه جنبندی کلا داشته باشیم راجع به این خانم کلا عجیب و غریبه. البته خب میدونید که پیور ایول نیست. ما چندین بار توضیح دادیم که پیور ایول چه شکلیه و بقیه چه شکلیان و به این دلیل میتونیم بگیم که این خانم پیور ایول نیست، به خاطر اینکه پدر مادرش بعد از اینکه فکر کردن عجیب و غریبه انداختنش توی یک چاهی و در اونجا نگهش داشتن و این باعث شده که این خانم بعدن بلند بشه و بخواد انتقام بگیره و افکارشو میتونسته حالا بریزه روی یک فایل VHS یا همون ویدیویی های قدیم، اون ویدیوهای قدیم که اینجوری زرت میذاشتیم میرفت داخل، مشکی بودن اکثرا و اینجوریه داستانش. به نظر من این خانم پیوریول نیست و خب طبق شواهدم این خانم کلن پیوریول نیست. اگه در مقایسه با ولک بخوایم مقایسه کنیم که هیچی، اصلا ولک کامل پیوریول، اصلا خود قشنگ تصور شرارت، قشنگ یه تصویری از شرارت و خود انگار جهنمه، اصلا شیطانه و نمیتونیم متاسفانه ببخشید با ولک مقایسهش بکنیم. با لایورونا شاید بتونیم مقایسه کنیم، چون لایورونا میتونیم بگیم پیوریول نیست و جز اون اشخاصی بوده که به دلیل اینکه بچه‌شو از دست داده یا همسرشو از دست داده دست به این کارای بد و حالا کشتن بقیه میزده و میتونیم با لایورونا شاید مقایسش کنیم. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه ما بودید، گوش دادید و لذت بردید. لطفاً لایک، سابسکرایب، کامنت یادتون نره و تا درودی دیگر بدرود. مشکل اینجاست، سامارا فقط کسایی رو نمیکشه که نوار ویدیویی شو دیدن. بعضی وقتا فقط دونستن داستانش هم کافیه که پیدات کنه.